موتورمو دزدیدن. حالا بیا اینجا شاید تونستین دوست دختر اروپایی هم پیدا کنید. پایینو کسی نپیچونده باشه. اینا هم گوشت خوک سرخ شده است. اگه خانم‌های اروپایی هم خوشتون اومد اینجا زیاده. این سوسمارا رفته تو مغازه طرف. Because he drink too much. زبونم داره آتیش میگیره. کسایی که میخوام یا معسل خوبه. این زنای سمبالای تایلندی. دوستان سلام، با یه ویدیوی دیگه در خدمتتونم. اینجا خونه ما توی کوه ساموئی. میخوام بهتون امروز بگم که اگه اومدید کوه ساموئی کجا برید، چیکار کنید، اصلا چی داره اینجا و هزینه‌های موندن تو اینجا چقدره. قبل از هر چیزی شما باید اول یه موتور اجاره کنید. منم یه موتور اجاره کردم. موتور رو ببینید. موتوری که من اجاره کردم اینه، یه دونه از این کلیک‌های معمولیه. اینم موتور خودمه، کاوازاکی Z800. متأسفانه پنچر شده. لاستیکش رو سفارش دادم بیاد چون باید لاستیکش عوض بشه. لاستیکش تمام شده بود. بریم نزدیک غروب آفتابه، بریم یه ساحل زیبا که غروب آفتاب بهتون نشون بدم. قیمت این موتور تقریبا روزی $10 چون شما نیاز داری موتور داشته باشید حتما توی کوه ساموئی، چون کوه به معنی جزیره است توی تایلند، ساموئی هم که اسم جزیره است، ولی کوه تو کشور ما میشه همون کوه دیگه. حالا اینجا همش کوهیه. یعنی چی؟ حالا به خاطر این نیست ها، همینجوری تقریبا هم معنیه. اینجا همش تپه تپه است دیگه. شما از این سر کوه میرید اون دست تپه، مثلا میشه یه ساحلی مثلا از این ور میرید به اون سمت یه ساحل دیگه است. پر از این ساحل هست، ولی به خاطر همین حتما موتور باید داشته باشین. یه خود پیاده روی سخته. توی کوه ساموئی حتما سوار موتور شدید کلاه بذارید، چون پلیس داره و پلیس میگیرتتون و جاده‌های خیلی باریکی داره و همینطور که پشت سر من میبینید شما میتونید خیلی راحت با موتور برید به ساحل‌های مختلف. 2 تا ساحل خیلی معروف داره که بهتون معرفی میکنم. اولی ساحل لامای، کلا منطقه لامای میشه، خیلی معروف و همه چی داره دیگه. مثلا شما میشه اون دست جزیره. و دومیش که خیلی معروفه چاونگ بیچ که میشه ساحل، اسمش هم چاونگه. این چاونگ بیچ تقریبا مثلا توریستی تر از لامایه. یعنی چی؟ جفتشون توریستی و شلوغن، ولی چاونگ مثلا خیابون تفریحی زیاد داره، خیابون نمیدونم از این نایت کلاب و دیسکو و این چیزا تو خیابون چاونگه و ساحل چاونگ هم خیلی معروفه که بهتون اونجا رو هم نشون میدم. از سمت چاونگ بیچ که میخوایم بریم به سمت لامای بیچ، یه کوهیه که باید کوه رو رد کنید. کنار جاده از کوه که دارید میرید بالا یه همچین جایی هست، یه ساحل خیلی قشنگه. خیلی از توریستا میان اینجا عکس میگیرن، فیلم میگیرن. خیلی ببینید سنگیه، از این استونای بزرگه. خیلی ها میان اینجا و یه سری هتل‌های خفن همین پایینه، هم رو این کوهه. هتل‌های خفن و گرون قیمت مثلا شبی $1000 $2000 اینجا هست به بالا که مثلا همچین ویوی به شما میده که این ساحل زیبا رو میتونید ببینید. اینجا همیشه کلی توریست وای میسه عکس میگیرن کنار صخره‌ها، یه چند ساعت اینجا میشینن نوشیدنی میخورن. خیلی باحاله. توی لامای یکی از چیزایی که حتما باید ببینید، یا اصلا بگم توی ساموئی، اورلبستونه. اورلبستون همون سنگ معروفیه که همه از ساموئی میشناسن. اینجاست. شما با موتور باید بیای، با ماشین میشه ولی با موتور خیلی راحت‌تر، مسیرش خیلی کوچیکه. موتور رو پارک میکنی و این بغل میری بالا. اینجا نکته کوه که این استون معروف که قصه ساموئی اینجاست که میریم الان نشونتون میدم و یه ویو بسیار زیبا هم داره. اینجا ورودی داره و مجانی نیست. شما باید از اینجا
یه بلیط بخرید 200 بته، میشه هلوش مثلا $7 6-7 دلار ورودی و برید واسه اورلوستون. با این میتونید موتورتون رو رایگان پارک کنید و اینکه یه دونه سافت درینک هم بهتون میده، یعنی از یه نوشیدنی حالا مثل نوشابه، یه حالا چی میگن ساندیس یه چیزی بهت میدن. اینم مسیرشه. با حال این میوه چیه؟ مسیرش خیلی طولانی نیست، 5 دقیقه یه تیکه سرباله یکم اینجوری من دارم میرم. خلاصه رسیدم. هلو، فتحش کردم، خیلی نفس افتادم. چیز خیلی شگفت انگیزی نیست، 2 تا سنگ دیگه همین 2 تا سنگی که پشت سرم میبینی، ولی بعد $7-8 بدی بیای سنگ رو ببینی. خب نماد این جزیره به همینه. یه دختر پسر همونجا دارن عشق بازی میکنن با هم. از بالا قشنگ نشونتون بدم. کنار این سنگه با حال این بغلا از این پایینا میتونی بری دور سنگه هم بچرخی ببینی. چیز خاصی نداره، این نمادشه دیگه به عشق شما اومدم که شما هم ببینید. این هم این قسمت پایینشه که راه داره، شما میتونی دور سنگه بچرخی. یه سری کافه ها این پایین هست، اگه به دیده بشه میشه مثلا بشینی توش قهوه و کافی و این چیزا بخوری. نظر من هتل اینجا خیلی باحاله، ویوهاش خیلی مثلا رویاییه دیگه، واسه کسایی که میخوام یه ماه عسل خوبه، یعنی اینجا حالشو ببرن، ولی گرونه. کلا ساموئی لحاظ هتل و خونه خیلی گرونه. توی آب اگه ببینید اون قسمت آب یه تیکه خشکیه، یه بچه جزیره است. اینم از این کافه رستوران هست که گفتم که به ما درینک رایگان قرار بود بدن. بریم با این میبینیم درینک چی به ما رایگان میدن. سوادی کاب I have drink. No have zero anything? What? Zero, like Coke zero, nothing. Only this? Yes. نوشیدنی های رایگانشون هم اینه. اینا که فانتا رنگیه، اینم که آب سوداه گازداره، اینم آب، اینم اسپانسر. کدومو بردارم به نظرتون؟ نوشیدنیاش هم اونا بود، فقط 20 بات هم نمیشه، 200 بات گرفت. من آب برداشتم دیگه، من چیزای قندار نمیخورم. معمولا اینجا باید آبجو بخوری، مشروب بخوری، من دارم آب میخورم چون نوشیدنی که میده خیلی آشغاله. اومده بودم اینجا غروب آفتاب ببینم، ولی هوا یکم ابری شده آفتاب بدونه یکی خودش نشون بده غروب کرد. ولی باحال، اینجوری تایلند خیلی گرم نیست. و یه چیز جالب راجع به آب و هوای تایلند بگم، ساموئی کلا هواش با همه جای تایلند متفاوته. اینجا اصلا همیشه چند درجه خنک‌تره. شما مثلا از سوراتانی میشه شهریه که اونجا اسکله هست، شما با قایق شما رو میاره تو این جزیره، تا اونجا 2 ساعت با از این لنجا میایین.
ولی از اونجا تا اینجا یعنی این 2 ساعت که میای این جزیره اصلا آب و هوا کلا متفاوته. و تایلند معمولا میگن های سیزن لو سیزن. های سیزن زمانیه که تایم شلوغ تایلنده که الان تموم شده، الان رفته تو لو سیزن. ولی ساموئی برعکس کل همه جای تایلند، زمانی که های سیزن همه جا تمام میشه اینجا های سیزن شروع میشه. یعنی اونور الان مثلا پاتایا، بنکوک، نمیدونم پوکت، همه جا لو سیزنه، تایم خلوت. اینجا برعکسه چون آب و هواش متفاوته، خیلی واقعا گرم نیست. مثلا تو این تایم شما جای دیگه باشید واقعا گرم و داغ. وقتی اومدید ساموئی یه سوال واسهتون پیش میاد که کدوم ساحل برم واسه شنا کردن. 2 تا ساحل خیلی معروفه، البته ساحل‌های زیادی داره، همشون هم قشنگه، ولی 2 تا ساحل که جز معروف‌تریناست همونطور که گفتم لامای و چاونگ. که من الان اومدم لامای بیچ، همینطور که می‌بینید اینم یه ساحل خیلی بزرگ، تا اونجا فکر کنم 2 کیلومتر به این سمتم همینطور که میتونید بیاین اینجا از این آب تمیز لذت ببرید، شنا کنید و پر از توریستای اروپایی. معمولا توریستایی که اینجا زندگی میکنن همه اروپایی هن که میان اینجا چیل میکنن، کنار این ساحل هتل اجاره میکنن، همینجا بار رستوران داره همینطور که اینجا میبینید، میشینن درینک میخورن. چون اروپایی بیشتر فازشون اینه که مثلا میان اینجا کنار ساحل آفتاب بگیرن، بیشتر تو این مودن اروپایی ها. من اگه بخوام پیشنهاد بدم به کسی که به عنوان توریستی بخواد بیاد توی ساموئی، پیشنهاد میدم که توی چاونگ بمونه. چاونگ یه خورده رادستره و به خیلی چیزا نزدیکتره، هرچند که لامای فکر میکنم بزرگترین تاون اینجاست، بزرگترین منطقه توی ساموئیه، همه چی خودش مجزا داره. یعنی شما نیازی نیست اگه مثلا میخواین فروشگاه برید خرید کنید چیزی برید به سمت چاونگ، اونجا هم داره اینجا هم داره. ولی چاونگ خوبیش اینه که به جاهای دیگه خورده نزدیکتره، مثلا نزدیکش 3-4 تا ساحله، ولی قطعا توریستی که میاد باید حتی یه بارم شده بیاد اینجا یه دوری بزنه. همین کوه سنگیه که من رفتم دیدم، بره اینو ببینه، به هر حال این ساحل هم بیاد یه قدمی بزنه، یه چیزی چی میگن یه هنگ اوتی بکنه اینجا، بدک نیست. ولی چاونگ خورده رادستره دیگه. اینجا هم خیابون چیز داره تازه توی لامای، خیابون والکن استریتی که بخوای شب گردی کنی اینجا هم قطعا داره، ولی واسه چاونگ اون چیزی که من دیدم خیلی پرشورتر و بالتر و شلوغ‌تره. قطعا اگه بیاین اونجا میتونید لذت بیشتری ببرید. از اونجایی که اکثر ما ایرانی‌ها علاقه بیشتری به شبگردی و پارتی و درینک و مشروب و دیسکو داریم نسبت به ساحل رفتن و آفتاب گرفتن، من توی لامای که اومدید اینجا رو بهتون پیشنهاد میکنم. همین خیابون بیچ رود، میگن لامای بیچ رود، که خیابونیه که شبگردی داره دیگه. مثلا همینطور که میبینید دیسکو بار پر از این چیزاست که الان غروبه، از 1-2 ساعت دیگه، الان مثلا ساعت 6:30، مثلا از ساعت 8 به بعد دیگه اینجا راه میفته به پارتی کردن و این بار و دیسکوهای اطراف شروع به کار کردن میکنن. یه چیز راجع به ساموئی واسه ورزشکارا که اینجا خیلی هم فایتر داره، واسه یه فایت و مویتای میان اینجا معمولا فایت میکنن، مشغول چیزن، همیشه تمرین کردنشون تو خیابون میتونیم ببینیم. اینا معمولا مویتای کارایی هستن که میان توی کمپ‌های مویتای اینجا شروع به فایت میکنن، که خودم هم سال‌ها تو این کمپ‌ها بودم تو تایلند. حالا همه جای تایلند این خیلی چیزه، خیلی یعنی پاپولاره، خیلی زیاده و سمت جنوب تایلند خیلی بیشتره، مثلا مثل پوکت. اینجا هم که ساموئی جنوب تایلنده، با پوکت فاصله اینجا با پوکت تقریبا 300 کیلومتره
با ماشین میتونید مثلا 4 ساعته برید. عرضم به خدمتتون که میان تو این کمپ ها و این چیزا. اینم که این بارایی که بهتون گفتم. تایلند اومدی راستی غذا دریایی حتما بخورین. کنار خیابونا تو این رستورانا کلی غذای دریایی همینجا واسهتون فرش درست میکنن تو این رستورانا. قیمتاشون هم معمولا از $10 شروع میشه، بستگی به غذایی که انتخاب میکنید داره. میتونید غذاتون رو انتخاب کنید، همینجا واسهتون درست میکنن. اگه خانم‌های اروپایی هم خوشتون اومد اینجا زیاده. از اون خیابونه که می‌خواستم بیام دیدم خیلی گشتمه، گفتم برم یه غذای تایلندی بخورم. من عاشق غذای تایلندی ام که این زنای سمبالای تایلندی درست میکنن تو این رستوران‌های خیلی کوچیک. هم قیمتشون خیلی ارزونه و هم خیلی خوشمزه درست میکنن. اومدم به این خانومی که اینجاست گفتم که یه دونه مرغ و برنج همیشگی که من میخورم رو بهم بده. گفتش که سرم شلوغه. توی کاغذ نوشته بود 6 تا غذا، گفتش که 20 دقیقه طول میکشه. گفتم که اوکی. داشتم میرفتم بعد گفت به تایلندی، گفت نمیدونست تایلندی متوجه میشم. گفتش که به یه پسره اینجا نشسته، به این پسره گفتش که من میخوام غذامو بفروشم ولی خیلی از مشتری‌ها حتی نمیخوان یه رو 20 دقیقه وایسن که منم سرم خلوت‌تر شه. بعد من شنیدم گفتم که خب حالا که اینجوری گفتی وای میسم، خیلی گشنمه ولی وای میسم. گفت باشه. بعد واسط سفارشی میزنم. حالا وایسادم تا مرغ برنجم حاضر کنه. مرغ برنجی که من میخوام بخورم اینه. به همون شکله. هم گوشتش هست هم چیزای دیگه‌اش. اینا هم گوشت خوک سرخ شده است، اینا هم ماهیه. یه چیز جالب راجع به رستوران‌های تایلندی، اینایی که اینجوری رستوران‌های کوچیک تایلندی هستن، شما میری تو آب رایگان رو میز هست با پارچ آب رو میزه، ولی شما خودت بعد بری این کلبن سبزه رو میبینید. تو این کلبن سبزه یخه، شما میتونی اونجا لیوان برداری یخ بریزی توش واسه خودت بیاری رو میزت که بخوای آب بخوری. اونقدر غذای من اومد. گوشت که خیلی خوبه. گفتم معمولا این زنای سمبالا فوق‌العاده درست میکنن. یه عالمه فلفل زده توش. غذای تایلندی معمولا خیلی تنده. البته منم تندی دوست دارم ولی بعضی وقتا انقدر تنده یعنی تحمل کردنش اصلا نمیشه تحمل کرد دیگه. آتیش میگیری، گریت در میاد، قشنگ اشک میریزی تا غذا رو بخوری. بعد فلفل خوردن یکی از لذتاش. حالا کسایی که سمت جنوب ایرانن اونا فلفل زیاد میخورن. من که ایران بودم رفتم بندرعباس، اونجا خیلی تندی میخوردن. البته نه اندازه تایلندی‌ها، ولی من هندم رفتم، تو هندم انقدر تند نمیخورن اندازه تایلندی‌ها. با اینکه هند معروفه به غذای تند خوردن ولی واقعا اندازه تایلندی‌ها تند نمیخورن. بعد منظور اونا میدونن تندی لذتش به اینه که بعد بسوزی در حال سوختن اشک میریزی غذا رو میخوری، یعنی لذتش به اونه. جالبه. ناجوان مردانه تنده. شاید باورتون نشه ولی توی یه پرس غذا این همه فلفل بود. نگاه کنین چقدر فلفل کنم، 20 تا فلفل. حالا خیلی هاشم خوردم. زبونم داره آتیش میگیره. خیلی غذای خوشمزه‌ای بود ولی من هرچی به دستش بود ریختیم تو. قیمت این غذای خوشمزه و تون فقط شد 60 بات. 60 بات میشه زیر $2، $1.5 تقریبا نزدیک به $2. یعنی مثلا اینو هر جا بخوری الان، چون تو تایلند کلا همه چیز ذره گرون شده. قبلا با این قیمت میشد این غذا رو بخوری ولی الان مثلا این 100 باته، مثلا $2.5 $3 ولی اینجا خیلی مفت، $1.5 تقریبا. غروب که هوا تاریک‌تر میشه شما میتونید بیاید توی نایت مارکت مثل اینجایی که ما اومدیم. رفتم خونه مارینا رو برداشتم اومدم نایت مارکت که غذا بخوریم. بین ساعت مثلا 7 تا 9 شب، 6 تا 9 شب خیلی تایم خوبیه. میتونید بیاید غذاتون رو بخورید بعد برید تفریحات شبانه مثل حالا اون خیابون شلوغی که بهتون توی لامای نشون دادم، یا حالا بعد اینجا میبرمتون حتما
خیابون چوانگ والکن استریت هم نشون میدم، خیابونی که پارتی میگیرن، دیسکو و بار توی چوانگ هم ببینید به چه صورته. اول بریم مارکت خفن رو ببینیم، غذاهای تایلندی رو ببینید که حتما اومدید یه سر اینجا بزنید. انواع غذاها رو میتونید تو این مارکت پیدا کنید، مرغ، برنج، ماهی، نمیدونم هات داگ و سوسیس و یا هر چیز دیگه ای که بخواید هستش. استریا اینطوری باربیکیو میکنند، غذای تایلندی. مارکت های باحالیه و خیلی هم ارزونه. مثلا شما با قیمت غذا از $1 شروع میشه، با $1 $2 میتونید قشنگ این غذا بخرید. حالا مثلا مرغای کبابی دارن، تقریبا یه نصف سینه مرغ مثلا میدن $1. یا مثلا برنج اندازه یه وعده، حالا تایلندی ها وعدهشون کوچیکه، یه وعده برنج مثلا شما میتونید بخرید با مثلا $0.5 یعنی 50 سنت یا همچین چیزی. خیلی ارزون. این نوشابه خریده با یخ. We always fight with Iman for Coke because he drink too much. Also I drink too much. We always fight. For this we go to 7, we buy big Coke and we buy here ice 5 baht. For don't fight. از این نوشابه کوچیکا میخریم 2 نفری بخوریم دعوامون میشه. اون یه نفر هستیم میگم بعد 2 تا بخریم، میگه 2 تا نخریم، یه دونه بخریم، یه دونه هم دعوام. ولی اینا 1 لیتریه تو 7 اینا رو میخریم، یه دونه هم یخ میخریم با این میخوریم. KFC chicken 5 baht one. I choose which one more tasty. You want? Huh? No? Take some. خب ما مرغ خریدیم چند تا تیکه. این مرغاییه که اینجا درست میکنن، مثل KFC. هم مرغ دارن، هم میگو دارن، همه چی دارن. میتونی بزنید تو سس هم بهت میدن بعد بخورید. خیلی خوشمزه است با نوشابه. با موتور اومدیم تو خیابون والکن استریت چوانگ بیچ رود. اینجا پر از بار و دیسکو و این چیزاست، ولی خب اینجا تو خیابونش با موتور هم میشه بری. ما هم داریم با موتور میریم الان و که شما بیشتر اطراف رو ببینید، چون خیابون خیلی طولانیه، چند کیلومتره. بعد الان هم اواسط هفته است، خیلی شلوغ نیست. معمولا آخر هفته ها جمعه، شنبه، یک شنبه خیلی شلوغ میشه. حالا بهتون نشون میدم اطرافو. اولش که اومدم اینجا واسم خیلی جالب بود. خیلی اینجا دختر اروپایی زیاده و اکثرا همه تنها میان یا با دوستاشون، منظور 2 تا دختر، 3 تا دختر، یا تنها. خیلی جالبه. خب همه جا هست این تو تایلند زیاده، ولی اینجا به صورت عجیب غریب این داستان زیاده. مثلا همین الان کنار جاده ببینید مثلا 2 تا دختر از این ور میرن. هم خیلی نایسن. مثلا اروپایی‌ها کلا مثلا تایلندی از دوربین میترسن، ولی اروپایی‌ها اینجوری نیستن. صحبت میکنن، اگه مثلا دوربین بگیری سمتشون خجالتی نیستن. بعد اینجا هم که همینطور دیدید چند کیلومتر همینطوری خیابونیه که پر از بار و دیسکوه. حالا بیا اینجا شاید تونستین دوست دختر اروپایی هم پیدا کنید. Do you like Sami or not? First when we come I don't like. First 2 days I don't like really.
because I've been somewhere before and I don't understand what is this movie, anything. And only now, in third day, because in some way I understand what is it. Is some quiet island. You need come here when you very tired. You come here, stay in this hotel, in beach, and you just relax, and you will like recovery, you know. Exactly. اینجا واقعا واسه ریکاوری کردن و استراحت کردن عالی ساموئی. یه جای خیلی آرومیه، توریستای خاص داره، توریستایی که عاشق ساحل و آفتاب گرفتن و این چیزا هستن، کسایی که ذره پول بیشتری هزینه میکنن میان ساموئی. ولی که هرچند الان داریم میبینین چند کیلومتر این والکن استریته، یعنی عشق و حال و نمیدونم دیسکو بار همه شهرهای تایلند داره. ولی خب توریستایی که میان اینجا بیشتر دنبال اون آرامشن و فکر میکنم ساموئی واسه این کار خوبه. ولی کسی که دنبال تفریح و فقط اشغال کردن و که معمولا اکثر ایرانی‌ها از هموطنا میان اینجا به خاطر تفریح و اشغال میان. به نظر من پاتایا گزینه اوله که به درد این دسته از توریستا میخوره. بعد مثلا گزینه‌های بعدی مثلا میشه پوکت و اینجا. یه چیزی که همیشه تو تایلند باید آماده باشید این بارونای استواییه. یهو اینجوری بارون میگیره در حد سیل اومدن. چند دقیقه پیش آفتاب بود الان یهو بارون شد. ساحل چاونگ یکی از بهترین ساحل‌ها توی ساموئیه. همونطور که گفته بودم من و مارینا کنار این ساحل نشستیم و میخوام برم پایین اینجا نشونتون بدم. متاسفانه این ساحل هم نمیشه پرواز کنی چون توی چاونگ یعنی توی ساموئی فرودگاه باعث شده که یه لاین خیلی بزرگ نمیشه پرواز کرد و چون جزیره خیلی بزرگی نیست دقیقاً مرکز ساموئی تو این زونیه که اجازه پرواز کردن با پرواز نیست. به خاطر همین اینجا هم جزو اون منطقه است ولی به این صورته آب تمیز. الان صبح ببینید کم کم توریست دیگه پا میشن، خیلی خوشگل و تمیزه. امروز آب اومده به سمت جلو و زیباتر شده. یه وقتی میکشه عقب، یه خشکی اونجا هست اگه ببینید تا اونجا میکشه عقب، یعنی شما میتونید مثلا آب میشه تا زانو یه ذره دیگه، بعد میتونید تا اونجا برید. Which location you like here? Chaweng Beach, Lamai or? I think Chaweng Beach I like. Also I like that area we stay because over there very quiet. آره اینجا توی چاونگ واقعا فکر میکنم واسه توریست، یعنی اگه یه پیشنهادی بدم من فکر میکنم توریستا واقعا اینجا بیشتر بهشون خوش میگذره و خیلی بهتره. آفتاب داره میاد بیرون صبح، بعد عینک زد دیگه. اینجا صبح که میای میتونی حالا تو این هتله که اینجاست میتونید مثلا صبحونه بخورید کنار ساحل. خیلی هم میان ورزش میکنن، بعدش شنا میکنن. جای باحالیه دیگه. در کل چاونگ، لامای، ساموئی کلا واسه توریستی اومدن واقعا حداقل یه بارش واسه کسی که میاد تایلند فکر میکنم خیلی پیشنهاد خوبی میتونه باشه. یعنی یه توصیه خیلی خوبیه که کسی که اومد اینجا مثلا تو تایلند بخواد 2-3 هفته بمونه، یه چند روزشو توی ساموئی بگذرونه، قطعا لذت میبره و پشیمون نمیشه. از این سوسمارا رفته تو مغازه طرف. اینجایی که امروز اومدم بیگ بودای ساموئیه. بیگ بودای ساموئی توی لوکیشن بسیار قشنگه. از منطقه چاونگ بیچ تا اینجا تقریبا 7-8 کیلومتره که با موتور 10 دقیقه‌ای میتونید بیاین. من میرم روی این سنگا که نشونتون بدم. اون بیگ بوداست
که از این پشت میتونی بری تو. منم میرم نشونتون میدم، ولی اول میخوام اینجا رو ببینید. اینجا یه حالت دریاچه ماننده، دریاست ولی دور تا دورش کوه بسته است. یه حالت یه عمقی داره توش، نیم دایره‌ای مثل دریاچه است که خیلی قشنگه. و یه چیز جالبم بگم که اینجا باند هواپیما اون سمته که اینجا هواپیما بلند میشن، اینجا همیشه پرواز میکنن. اگه الانم از شانستون یه دونه بیاد، صدای هواپیما میاد ولی خودشو نمیبینم. میتونم اینجا نشونتون بدم. اگه دوست دارید بدونید چطوری میتونید بیاین ساموئی فرودگاه هم داره. یکی از پوینت های جزیره ساموئیه که شما میتونید با هواپیما هم بیاین. یعنی مثلا اگه بنکوک باشید میتونید پرواز کنید به صورت هوایی که میاین اینجا. قشنگ جزیرهش فکر میکنم 20 کیلومتر این از این سرش تا اون سرش، ولی خب فرودگاه هم داره دیگه. خیلی پوینت مثبتیه. اینجا از این کافی شاپ‌ها، چیز مغازه‌ای که میتونی بشینی لب این ساحل، اینجا خیلی جای قشنگیه. ورودی بیگ بوداه، از اون بالا سر بیگ بودا معلومه. کلا بودا توی تایلند، حالا هر معبدی برید معمولا بهترین جا معبدا رو میسازن. نوک کوه، جایی که لوکیشن خیلی خوبی داره، یه کوه باحال توی جای بلندی میسازن. اینجا هم حالا کوه هم لب ساحله. راستش دوست داشتم اینجا با پهباد پرواز کنم. عمدن رفتم پهبادم از خونه برداشتم اومدم اینجا. متاسفانه نمیشه پرواز کرد چون اینجا منطقه‌ایه که گفتم هواپیماست، یه زون خاصی داره که شما نمیتونی پرواز کنی. اینجا رو ببینید، هر کی میره بالا دمپایی و کفشش دراره، پا برهنه بری. بعد نمیتونی پرواز کنی. اگه اینجا میشد پرواز کنی، حتی یه خورده با موتور رفتم یه 200-300 متر که از این زونه خارج شم. بعد دیدم از زونم برم بیرون که دیگه اینجا رو نمیشه ببینی، خیلی ریزه. به خاطر برخورد با هواپیما نمیشه پرواز کنی. جی پی اس تو تشخیص میدن، چون اول بعد درون تو این پهباد تو ریجستر کنیم. به هر حال نمیشه. همینطور که گفتم یکی از بهترین جاها ساخته شده این بودا. یه جزیره خیلی کوچولویی هست اینجا تو این نیم دایره که بهتون گفتم. یه جزیره خیلی کوچیکیه. بودا رو دقیقا اینجا ساختن، بعد یه مسیری حالت پل واسش درست کردن. مخصوص هم اینجاست که شما میتونی بیای اینجا که دور تا دورت آبه. خیلی باحاله. این بیگ بودا دور تا دورش از این بوداهای کوچیک کوچیکه. اینا حالت محافظای بودا رو داشتن. حالا تو آیین بودا اگه کسایی که اطلاعات بیشتر دارن میتونن تو کامنت بنویسن که دیگران هم استفاده کنن. این حالت محافظا، یا مثلا کسایی که فکر میکنم اینایی که مثلا یه ذره بالاترن درجه دیری بهتری داشتن که معمولا دور همه بودا میرین هستن. این زنگوله هم اینجا هسته. تو اکثر معبدا هستش که شما دارن این چوبا برمیداری، چوبش اونجاست، میتونی اینجوری بهش بزنی. حالا واسه احتمالاً یه نیتی میکنی بعد اینو میزنی. به هر حال هر دینی چیزای خودشو داره دیگه. منم واسهتون بزنم ان شاءالله که همیشه همتون صحیح و سالم و جیباتون پر پول باشه به حق بودا. اومدم دمپاییامو بردارم. یه امیدوارم دمپاییمو کسی نپیچونده باشه. نه سر جاشه. خوشبختانه یه چیزی که تو تایلند خیلی خوشم میاد، خیلی کشور امنیه. یعنی من توی 15 سال اینجا شاید مثلا چیزی که خودم دیده باشم به چشم، شاید 1-2 مورد مثلا دزدی دیدم
یه موردش مثلا یه بار کلاه ایمنی موتورمو یکی گذاشته بودم رو موتور، اومدم دیدم نیست. یعنی شک ندارم که اینم احتمال 99% کار یه تایلندی نبوده، چون مثلا تو پاتایا و پوکت و شهرهای توریستی مثل بنکوک دزدی اتفاق میفته. نه فکر کنید مثل ایران داستان اینجوریه مثلا تو روز گوشیتون میزنن، نه، یه وقتایی تک و توک از این دزدیای سطح پایین میشه. احتمال خیلی زیاد، حالا دوستان و اطرافیان گفتن شاید خارجی برداشته، چون یه سری خارجی حالا همه ملیت ها هستن دیگه، مثلا یارو کلاتو برمی‌داره میدوزه میره. یه بار واسه خودم این اتفاق افتاد. یه بارم توی گذشته دوست دختر تایلندی داشتم، گفت موتورمو دزدیدن. یعنی همین دو مورد من شنیدم اینجا که اتفاق افتاد، مثلا موتورشو دزدیدن. اصلا همچین چیزی میگم تو 15 سال 2 بار شنیدم. خیلی کشور امنیه، خیلی وقتا شده من اتفاقی سویچم رو موتورم جا مونده، شب خوابیدم صبح کنار خیابون موتور بود، اومدم دیدم سویچ رو موتور معمولی، موتور سنگینم، عرضم بخیر، ماشین درش باز مونده. بارها گوشیمو رو موتور جا گذاشتم، توی جای موبایل داره روی گوشی، روی موتور گوشی رو میذاری اونجا، بارها شده گوشیمو جا گذاشتم. اومدم یه بار رفته بودیم با مارینا یه بیگ بودا، گوشیمو جا گذاشتم، اومدم واترفال بود ببخشید از این آبشارا، اومدم دیدم یکی بغل موتور ما وایساده، اومدم گفت موتور شما سیدم، آره. گفت این گوشیتون جا مونده بود. مثلا من 1 ساعت رفته بودم هواپیما. ما که رسیدیم توی ساموئی، از قبل تورا مثلا 50 کیلومتر مونده بود، من لاستیکم تموم شد، به سیم رسید و بادش کم کم خالی میشد. خلاصه مثلا هر چند کیلومتر یه پمپ بنزین باد میزدم. اینجا پمپ بنزینا پمپ باد مجانی داره. خودمو رسوندم تا ساموئی، یه لاستیک سفارش دادم، اومد، بعد یه 3-4 روز طول کشید تا لاستیکه بیاد. از روی اینترنت سفارش داده بودم، بعد چون اینجا مثلا شاپ بخری خیلی گرون‌تره، نزدیک مثلا 60-70 دلار یه لاستیک گرون‌تر از یه لاستیک چیزی هست. لاستیک هم تقریبا قیمتش 200 دلاره. خلاصه رسید، الان آوردم لاستیک رو عوض کرد. اون لاستیکه بود داغون شده بود، 3-4 روز موتور خوابیده بود. الان هم لاستیک اینجا عوض کرده، دارن بالانسش میکنن، عوض کرد بالانس میکنه دیگه، بندازه رو موتورم دیگه، با موتور خودم بطرفم. خب دوستان، ما داریم میریم به سمت یه مقصد دیگه. تو ویدیوی بعد یه جای خفن‌تر می‌بینید. الان نمیگم بهتون که تو ویدیوی بعد سورپرایز بشید. این هتل نزدیک، یعنی کنار ساحل، دقیقاً جوانگ بیچه. اگه بخواید تو این هتل بمونید، ببینید اتاقاش به این صورته. فکر میکنم روزی 2000 بات شروعشه، یعنی شما با روزی 2000 بات میتونید اینجا بمونید. میشه تقریبا به دلار روزی 70 دلار، از 70-80 دلار شروع میشه. حالا تایم های مختلف داره، آف سیزن و های سیزن، یعنی زمانهای شلوغ و خلوت ممکنه قیمتاش تغییر کنه. به هر حال موتور آماده است، لباسامون هم پوشیدیم که بریم به یه جای زیبای دیگه. مرسی که تا انتهای ویدیو همراه ما بودید. امیدوارم اگه یه روزی اومدید ساموئی لذت ببرید. سابسکرایب و لایک یادتون نره، حمایت کنید. مرسی که تا همین الان حمایت کردید. چنلمون روز به روز داره بزرگتر میشه. دوستتون دارم. تو ویدیوی بعد میبینمتون. خداحافظ. اینم موتورمون با وسیله ها.